بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. صحبتمون این هست که چه چیزهایی و چه اموری انسان رو به سعادت میرسونند. یکی از اون چیزهایی که باعث سعادت انسان در دنیا و آخرت می شود عقیده سالم هست، عقیده درست هست، توحید و یکتاپرستی است، شهادت و این گواهی است که لا اله الا الله و محمد رسول الله، هیچ معبود به حقی به جز الله متعال وجود ندارد و محمد صلی الله علیه و آله و سلم رسول الله هست. این اون چیزی است که انسان را میتواند در دنیا به سعادت برسونه و در آخرت هم به سعادت برساند. انبیا علیهم السلام همهشون دعوتشون این بود که لا اله الا الله، هیچ معبود به حقی به جز الله متعال وجود ندارد. راه سعادت رو باید در توحید و در یکتاپرستی جستجو کرد. در شرک و در خرافات به جز بدبختی و به جز ذلت و به جز خواری چیز دیگری را نمی شود جستجو کرد. ببینید کسانی را که دچار بت پرستی هستند، کسانی را که دچار آتش پرستی هستند، کسانی را که دچار قبر پرستی هستند و خرافاتی رو که انجام میدهند مشاهده بکنید، در اونها چیزی به جز ذلت و خواری دیده نمی شود و اون چه که در اسلام هست و در توحید و یکتاپرستی هست سعادت و خوشبختی است. قرآن کریم می‌فرماید فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقی، کسی که کفر به طاغوت بورزد و یؤمن بالله و به الله متعال ایمان بیاورد، فقد استمسک بالعروة الوثقی، چنین انسانی به ریسمان محکم الهی چنگ زده است. یعنی به ریسمان توحید، یعنی به ریسمان یکتاپرستی، یعنی به ریسمان دین و اسلام، و این اون چیزی است که سعادت میآورد. طاغوت چی هست؟ کل ما عبد من دون الله فهو طاغوت. هر اون چیزی که غیر از الله متعال مورد پرستش قرار بگیرد، مورد عبادت و اطاعت مطلق قرار بگیرد، او طاغوت هست. هر کسی که خواسته باشد مانند خداوند در حالی که باید تنها از الله متعال اطاعت مطلق کرد، در حالی که باید تمام عبادتها رو برای الله متعال انجام داد، اگر عبادتی برای فرد دیگری، شخص دیگری انجام بگیرد، طاغوت حساب میشه. و بعضیا این نقطه و قید رو اضافه کردن که اون شخص هم راضی باشد، طاغوت حساب میشه و باید از طاغوت پرهیز کرد و به عروة الوثقی، ریسمان محکم الهی چنگ زد و اون چی هست؟ لا اله الا الله. و این اون چیزی است که انسان رو به در واقع توحید میرسونه و این کلمه فضیلت زیادی دارد. انسان با این کلمه وارد اسلام می شود، وارد دین می شود. گذشته انسان، وقتی که انسان می گوید لا اله الا الله محمد رسول الله، دیگه یک پرده و یک حائل بین آینده و گذشته انسان ایجاد می شود و انسان وارد اسلام می شود. ولی اسلامو یجب ما کان قبله، اسلام همه چیزهای گذشته رو از بین می برد و این کلمه شهادتین در واقع فضیلت زیادی نزد پروردگار دارد که ما رو به سعادت میرساند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود من شهد الله اله الا الله وحده لا شریک له و ان محمدا عبده و رسوله و ان عیسی عبد الله و رسوله و کلمته القاها الی مریم و روح منه والجنة حق و النار حق ادخله الله الجنة علی ما کان من العمل. کسی که گواهی بدهد که هیچ معبود به حقی به جز الله متعال وجود ندارد و گواهی بدهد که الله هیچ شریکی ندارد و گواهی بدهد که محمد صلی الله علیه و سلم پیامبر خداست و عیسی
روح الهی است و کلمه الهی است که خداوند ایشون رو به مریم القا کرد و به نبوت عیسی گواهی بدهد و گواهی بدهد که بهشت حق است و جهنم هم حق است، خداوند ایشون رو وارد بهشت میکنه هر عملی که داشته باشد. این فضیلت و جایگاهی است که این کلمه، یعنی لا اله الا الله محمد رسول الله، که از اساسیات توحید و یکتاپرستی است و اساس سعادت بشریت هست، انسان بهش میرسه. البته اینجا علما یک تفصیلی قائل شدند که کسی که بر توحید و یکتاپرستی باشد، گرچه به خاطر گناهان و معصیتش مدتی معذب می شود و قصاص و سزا داده می شود، ولی سرانجام وارد بهشت می شود و این فضیلت و جایگاه این کلمه رو می رساند. در حدیث دیگر عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه، خلیفه سوم و راشد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، می فرماید که من مات و هو یعلم انه لا اله الا الله دخل الجنه. کسی بمیرد در حالی که علم دارد، شناخت دارد، یقین دارد که لا اله الا الله، یعنی هیچ معبود به حقی به جز الله متعال وجود ندارد، دخل الجنه، وارد بهشت می شود. سعادت واقعی این است. سعادت واقعی این است که انسان به رضایت و خوشنودی الله متعال برسد و بزرگترین راه رسیدن به سعادت، به خوشنودی و رضایت الله متعال این هست که انسان بر توحید باشد، انسان بر یکتاپرستی باشد، انسان بر لا اله الا الله باشد، یعنی گواهی بدهد که هیچ معبود حقی به جز الله متعال وجود ندارد. یکی از اون چیزهایی که انسان رو امیدوار میکنه وقتی که آدم به پرونده اعمال خودش نگاه میکنه، به گناهانش نگاه میکنه، به کوتاهی‌هایش نگاه میکنه و به نحوی دچار مشکل میشه، اون چیزی که انسان امیدوار میکنه این هست که ما بر توحید هستیم، ما بر یکتاپرستی هستیم. پس سعی بکنیم که این توحید رو حفظ بکنیم. در حدیث دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که، از ابو هریره رضی الله تعالی عنه است که فرمودند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود که اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا رسول الله لا یلقی الله بهما عبد غیر شاک فیهما الا دخل الجنه. این دوتا گواهی، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا رسول الله یا محمدا عبده و رسوله، گواهی میدهم که هیچ معبود به حقی به جز الله متعال وجود ندارد و محمد صلی الله علیه و سلم بنده و فرستاده اوست. هر بنده‌ای با این دوتا شهادت به ملاقات پروردگار برود در حالی که هیچ شک و تردیدی به این دو موضوع نداشته، یعنی توحید و یکتاپرستی پروردگار و رسالت محمد صلی الله علیه و سلم، بدون شک و تردید اگر از دنیا بمیرد، اینها باعث می شوند که وارد بهشت می شود. و این جایگاه این کلمه رو می رسونه که ما بعدها در جلسات بعدی صحبت خواهیم کرد که این کلمه شروطی دارد، مقتضایی دارد که انسان مسلمان باید اون شرایط رو داشته باشد و بر مقتضایش عمل بکند تا اینکه از چارچوب اسلام و توحید و یکتاپرستی خارج نشود. و این راهی است که انسان رو به سعادت می رساند. در حدیث دیگر عبدالله بن صامت رضی الله تعالی عنه، عباده بن صامت رضی الله تعالی عنه از یاران نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید من شهد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود من شهد الله اله الا الله وحده لا شریک له و ان محمدا رسول الله حرم علیه النار. کسی که گواهی بدهد که هیچ معبودی به جز معبود به حقی به جز الله متعال وجود ندارد و محمد فرستاده اوست، آتش جهنم بر او حرام می شود. و البته عرض کردم که علما اینجا توضیح میدن به شرطی اینکه بر مقتضیات این کلمه عمل بکند. و در حدیث دیگر رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود من قال لا اله الا الله و کفر بما یعبد من دون الله حرم دمه و ماله و حسابه علی الله. کسی که گواهی بدهد که هیچ معبود به حقی به جز الله متعال وجود ندارد و به من دون الله، تمام کسانی که غیر الله عبادت و بدون از الله متعال مورد عبادت و پرستش قرار میگیرند، به اونها کفر بورزد،
پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که مال و جانش محفوظ میماند و حسابش با الله متعال است. یعنی دیگه کسی حق ندارد که بر مال و جانش تعدی و تجاوز بکند، برای اینکه با ایمان بر ایمان هست، بر لا اله الا الله هست. این است که من یک بار دیگه یادآوری بکنم که یکی از راه‌های سعادت عقیده درست داشتن هست، ایمان درست داشتن هست و در رأس مسائل عقیدتی و ایمانی لا اله الا الله محمد رسول الله، این دوتا شهادتین هستند، یعنی اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. و این هست که راه سعادت فراهم می شود. در روایت دیگر هست که در حدیث شفاعت اومده که الله متعال در اونجا دستور میده، میگه اخرجوا من النار من قال لا اله الا الله و کان فی قلبه مثقال ذره من ایمان. الله متعال دستور میده در روز قیامت، میگوید از آتش جهنم بیرون بیارید هر کسی رو که در دنیا لا اله الا الله گفته و در دلش به اندازه یک دانه اسفند ایمان وجود داشته. این فضیلت لا اله الا الله است. اما اگر به مقتضیاتش عمل بکنه کسی اصلا به جهنم نمیره. اما اگر کسی هیچ عملی هم انجام ندهد، لا اله الا الله محمد رسول الله گفته باشه و ایمان قطعی داشته باشه ولی عمل نکرده باشد، در دنیا عمل زیادی نکرده باشد، باز هم روز قیامت به خاطر این توحید سرانجام از جهنم بیرون میشه و وارد بهشت میشود. و این اون چیزی است که در واقع الله متعال به ما رو بهش دستور داده که به این عمل بکنیم و راه سعادت این هست. در حدیث دیگر در فضیلت شهادتین اومده که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود هر کس خالصانه از ته دل با ایمان و باور لا اله الا الله بگوید، دروازه های بهشت به سویش باز می شود و انسان در دنیای دیگر قدم برمی دارد، کسی که صاحب عقیده درست و ایمان درست باشد. ولی ما باید در کنار این لا اله الا الله تلاش بکنیم که به دستورات خداوند پروردگاری که ما بهش اعتراف میکنیم که هیچ معبودی به جز الله متعال وجود ندارد، به دستوراتش عمل بکنیم و راه سعادت رو اینگونه برای خودمون هموار بکنیم. و پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث دیگری فرمودند که الایمان بضع و سبعون شعبه، یا در روایتی بضع و ستون شعبه، ایمان 70 اندی شاخه دارد یا 60 اندی شاخه دارد. فافضلها قول لا اله الا الله و ادناها اماطة الاذى عن الطریق. بالاترین شاخه ایمان و شعبه ایمان لا اله الا الله است و پایین ترینش هم این هست که شما خس و خاشاکی چیزی سر راه میبینید که باعث چه بسا باعث اذیت و آزار دیگران بشود، اون رو از سر راه دور میکنید. این سعادت واقعی است که انسان بر توحید و بر لا اله الا الله و محمد رسول الله باشد و بر این حالت از دنیا برود. بار الها آخرین کلمه ای رو که ما بر زبان بیاریم این باشه که لا اله الا الله محمد رسول الله. و این کلمه رو اگر ما در دنیا زیاد تکرار بکنیم، حتما در اون لحظات مرگ بیاد ما می آید و ما لا اله الا الله محمد رسول الله میگیم و این باعث سعادت می شود، باعث سعادتی که در دنیا و آخرت در واقع نصیب ما می شود. در حدیث دیگر در باب بعد از وضو رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود هر یکی از شما خوب وضو بگیرد و هنگامی که از وضویش فراغت یافت و وضویش تمام شد این دعا را بخوند که اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. شهادتین رو بر زبان بیارد. شهادت میدهم و گواهی میدهم که هیچ معبود به حقی به جز الله متعال وجود ندارد و گواهی میدهم که محمد
بنده و فرستاده الله متعال هست. پیامبر اکرم فرمود کسی که بعد از وضوء این دعا را بخواند، دروازهای 8 گانه بهشت به رویش باز می شوند، از هر دروازه‌ای که خواست وارد بهشت بشود. و این اهمیت شهادتین و اهمیت توحید و یکتاپرستی رو در حیات و زندگی انسان میرساند. تمام پیامبرانی رو که الله متعال فرستاده، از آدم تا خاتم، مهمترین رسالت و پیامی رو که برای بشریت آوردن توحید و یکتاپرستی است، یعنی لا اله الا الله هست. این هست که سعادت در این هست. من اینجا یک نکته رو اضافه بکنم که خیلی ها به دنبال سعادت می‌گردند. بعضی سعادت رو در مال، در جاه، در مسکن، در زندگی خوب، در رفاه، در آسایش می‌بینند و بعضی سعادت رو تنها در علم و دانش می‌بینند. اما ما به عنوان مسلمان بر این به اعتقاد و باوریم که اون ذاتی که خالق و آفریننده ماست، یعنی الله متعال، بهتر از هر کسی دیگر و هر شخصی دیگر راه سعادت رو برای ما میتونه تشخیص بده و مسیر سعادت رو میتونه به ما تشخیص بده. بله، دانشمندان، فیلسوفان، جامعه شناسان، روانشناسان، هر یکی میتوانند به یک سری مسائل برسند، اما اونها تحت تاثیر امور دیگر هستند، تحت تاثیر هوا و هوس هستند، تحت تاثیر منافع مادی هستند، محدودیت دارند و راه سعادت رو به درستی نمیتونن به انسان نشون بدن. اما پروردگار ما الله متعال از همه این عیب و نقص ها پاک هست، هوا و هوس ندارد، نیاز مادی ندارد که به دنبال نیازهای مادی باشد، مثل بشر که قانون وضع میکنند برای اینکه نیازهای مادی خودشون رو برآورده بکنند و انسانهای دیگر مورد ظلم و ستم و جنایت قرار بگیرند. الله متعال تحت تأثیر افکار و اندیشه های دیگران قرار نمیگیرد. محدود نیست، لامحدود هست. بشر محدود هست و به همین خاطر بسیاری از اوقات به خاطر این محدودیت هایی که داره در راه رسیدن سعادت اشتباه میکنه، انسان رو به بیراهه میبره. پس اون الله متعالی که خالق و آفریننده ماست میتواند ما را به سوی سعادت ببرد و بزرگترین مسیری رو که برای سعادت ما الله متعال معرفی کرده توحید و یکتاپرستی است. گواهی دادن به این که لا اله الا الله و محمد رسول الله، هیچ معبود به حقی به جز الله متعال وجود ندارد و محمد صلی الله علیه و سلم بنده و رسول الله متعال است. امیدوارم که خداوند به ما توفیق بده که راه سعادت رو پیدا بکنیم. از اینی که ما رو همراهی کردید تشکر میکنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدار.